So we're talking today about what's in the Bible. ما امروز میخوایم یه بررسی از کتاب مقدس داشته باشیم. And it's something that we started quite a long time ago, and have had a long gap. But we talked about what happens in the book of Genesis. Now we're going to talk about from the giving of the law to the time when they get ready to go into the land of Canaan. امروز میخوایم در مورد یه مسئله صحبت بکنیم که خیلی وقت پیش شروع شده و رسیدگی میکنه به جریان داده های قانونی که در صحرای سینا تا سرزمین موعود داده شده. So in the book of Genesis we start off with the family of Abraham. در کتاب خروج در کتاب پیدایش شروع خاندان ابراهیم رو داریم. And after a while the family of Abraham has grown bigger and they go down into Egypt because there is no food for them in Israel. بعد از مدتی که این خانواده شکل گرفت خانواده ابراهیم بزرگتر شد و خواستن به سمت مصر حرکت بکنن به خاطر اینکه تو سرزمین که بودن کمبود غذا بود. And they stop in Egypt and that's where they stay. و در مصر یه توقفی داشتن. And to start off with, they are free men, they're doing very well and they carry on living in Egypt. و در اون جایی که اسکان پیدا کردن برای مدتی زندگی کردن. But then they become slaves and they are made to build towns for the Egyptians. و اونجا اتفاقاتی افتاد که تبدیل به برده شدن و شروع به ساختمان‌هایی کردن برای مصری‌ها. And they stay in Egypt for 400 years. و اقامتشون در اونجا تا 400 سال طول کشید. And by this time they become a very big nation. و تو این 400 سال یه ملت خیلی زیادی شده بودن. And the Egyptians are afraid that they will become too powerful and they try to stop the Israelites from growing any bigger by killing the children. و مصری‌ها برای این ازدیاد جمعیت ترسیده بودن از اینکه اینا یه وقتی قدرت نگیرن و شروع کردن برای کنترل جمعیت کشتن بچه‌ها. And the Israelites escape from Egypt and they travel down to the Red Sea. برای همین اینا هم فرار کردن از مصر به سمت از دریای سرخ خواستن رد بشن. And there's a miracle and they're able to cross the sea when the waters go back and they can walk over the bed of the sea. که معجزه اتفاق افتاد که دریا شکافته شد و ازش رد شدن. The Egyptians who are following them with soldiers are cut off in the water when the sea comes back. و مصریایی که بعد از اینا وارد آب شدن آب دوباره برگشت روشون. And then they travel on across the desert until they come to the Mount Sinai. و از آب که رد شدن یه کویری بود، اون کویر رو که رد کردن همونجوری که رو نقشه داره نشون میده بهتون رسیدن به سینا، به صحرای سینا. Yeah, but to say that no one at the moment is certain which mountain was Mount Sinai then. و در اصل کسی دقیقا نمیدونه که این کوهستانی که ازش اسم برده شده دقیقا کجاست. But at Mount Sinai they set up their tents and they camp and receive the beginnings of the law from God.
و به اون جایی که رسیدن شروع کردن به چادر زدن و ساختن یه معبد بزرگ با چادر که از همونجا اومدن قوانین الهی شروع شد. And that's where today's study begins. و این دقیقا همون جاییه که مطالعه ما شروع میشه. We're going to cover the time between them starting to receive the law at Mount Sinai and when they start to go into the land of Canaan. و این شروع میکنیم بررسی این جریان شروع میکنیم از دقیقا اون تایمی که تو صحرای سینا وارد شدن و قوانین شروع به اومدن. So they're camping at the foot of a mountain, at the bottom of a mountain. اینا کمپی که ساخته بودن پایین یه کوهستان بود، تو دامنه کوهستان. And God appears at the top of this mountain. و خدا این کار رو داشت جو بالای اون، یعنی تو قسمت بالایی اون کوهستان داشت انجام میداد، فرستادن قوانین رو. So could you look in the book of Exodus and chapter 19. Exodus خروج 19 and verses 10 to 12. خروج باب 19 باب آیه 10 تا 12. خداوند به موسی فرمود نزد قوم برو و ایشان را امروز و فردا تقدیس کن، به آنها بگو جامه‌های خود را بشویند و روز سوم آماده باشند، زیرا در روز سوم خداوند در برابر دیدگان همه قوم بر کوه سینا نزول خواهد کرد. حدودی گرداگرد کوه برای قوم قرار بده و به ایشان بگو مبادا از کوه بالا بروید یا حتی دامنه کوه را لمس کنید. هر که کوه را لمس کنند هر آینه کشته شود. آمین. Thank you. So there's a picture of what is happening. تو این تصویر می‌بینیم که دقیقاً چه اتفاقی داشت می‌افتاد و به چه شکلی بود. So down here at the bottom of the mountain we have the tents of Israel. این قسمتی که با مثلث سفید نشون داده شده قسمتیه که اون اردویی که ساخته بودن با چادر زده بودن و اردو زده بودن تو پایین ترین قسمت کوه سینا هست. On the top of the mountain we have God appearing in his glory. و بالای کوه دقیقاً جاییه که خدا جلالش رو ظاهر کرد. And this is where God gives the law to the children of Israel, the Israelites. و این جایی که آتیش رو می‌بینین دقیقاً جایی هست که خدا قوانین رو به بچه‌های اسرائیل داد. And Moses goes up the mountain to hear what God has to say. موسی این مسیر رو تا بالای کوه میره برای اینکه قوانین رو دریافت کنه. Your sound disappeared then. Could you say it again? اوکی. و در این قسمت دقیقا موسی از همین کوه بالا میرفت برای دریافت قوانین. So there's a big cloud on top of the mountain. Inside there's a fire, and Moses goes into the cloud, and here he talks to God. و یه سری مه بود بالای کوه که موسی وارد اون مه میشد و با خدا ارتباط میگرفت. And God gives him the 10 laws written on pieces of stone. و خدا در اونجا 10 قانون رو به موسی داد به صورتی که رو یه تخت سنگ حکاکی شده بود. And those laws are written down for us in Exodus
chapter 20. و این 10 قانون رو میتونیم در باب 20 کتاب خروج ببینیم. So if you could read Exodus chapter 20 verses 1 to 3 to start off with. که شروع این قوانین از باب 20 کتاب خروج از آیه 1 تا 3 شروع میشه. آنگاه خدا همه این سخنان را فرمود: منم یهوه خدای تو که تو را از سرزمین مصر از خانه بندگی بیرون آوردم. تو را خدایان غیر جز من مباشد. So that's the first of the commandments, the commandment that they should have only one God, and it's the God who brought them out of Egypt. و این اولین دستوری هست که تو این قوانین اومده شده و که داره میگه هیچ خدایی به جز خدای خالق نیست و برای همین قوانینه که این ملت ها اونجا رسیدن. And altogether there are 10 of these laws. و کل این دستورها و فرامین 10 تا هستن. And they start off at the beginning of Exodus chapter 20 and finish in verse 17. این قوانین از باب 20 شروع میشه تا آیه 17. And so they form two sets. The first set of laws is 4 laws about your duty to God. یه قسمتی از این فرامین چیزایی هست که شما وظیفه دارین در برابر خدا. The first of these is your God is Yehovah. Second one, you mustn't make a statue of a god. Third one, you must respect the name of God. اولین قانون این هست که خداوند یهوه هست. دومین مسئله اینه که خدا یکیست و نباید هیچ تمثالی براش ساخته بشه، هیچ سمبولی نباید ازش ساخته بشه. و سومی اینه که باید احترام بذاریم به اون اسم و جلال بدیمش. And the fourth one is that they will have one day of rest every week. Every 7 days, one day will be a day of rest. و قانون فرمان چهارم این هست که شما یک روز در هفته، یعنی 7مین روز هر هفته رو باید استراحت بکنید. 6 روز کار و 1 روز کاملا باید از کار دست بکشید. And the next 6 commandments are shorter than those 4. و 6 فرمان باقی مونده کوتاه‌تر از این فرامین هست. If you could read verses 12 to 17, please. از آیه 12 تا 17 رو براتون میخونم. پدر و مادر خود را گرامی دار تا در سرزمین که یهوه خدایت به تو میبخشد روزهایت دراز شود. قتل مکن، زنا مکن، دزدی مکن، بر هم نوع خود شهادت دروغ مده، به خانه همسایت طمع مورز، به زن همسایت یا غلام و کنیزش یا گاو و الاغش یا هیچ چیز دیگر او طمع مدار. آمین. So that's the beginning of the law that God gave to Moses. و این از اینجا شروع شد قوانینی که به موسی منتقل شد و داده شد. And God stays on the mountain and Moses goes down and tells more of the laws to the Israelites, and then he goes back up the mountain and talks to God some more and gets some more laws. و خدا بالای کوه موند و موسی برگشت که قوانین رو منتقل بکنه به مردم و دوباره برگرده برای قوانین نوشتن. And in the end, there's quite a lot of laws, although more laws will be added as the Israelites travel through the desert.
و بقیه قوانین وقتی اضافه شد که اینا منتقل شدن به صحرا. But after the law has been given to Israel, God appears in the camp of Israel. و بیشتر قوانین تو زمانی به اینا منتقل شد که تو کمپی تو اسرائیل تو کمپی که تو اسرائیل راه انداختن رسیده شد. Yeah, so it appears where Israel is staying. جایی که اسرائیل درش سکونت داشت. So if we go to Numbers Adad, chapter 1 and verse 1. و اومده در کتاب اعداد باب 1 و آیه 1. Should I read only first chapter? Just the first verse of Numbers chapter 1. Yeah. Yeah, okay. باب 1 از کتاب اعداد آیه 1. در روز نخست ماه دوم از سال دوم پس از خروج بنی اسرائیل از سرزمین مصر، خداوند در صحرای سینا در خیمه ملاقات به موسی چنین گفت. Thank you. So the important thing is that now God is speaking from a special tent in the middle of where Israel is staying. و بقیه این صحبت که خدا با قوم اسرائیل داشته دقیقا تو اون چادری که خیمه‌ای که تو مرکز محل اسکان بنی اسرائیل مستقر بوده اومده و رسیده. So God has moved down. He was up on the mountain and where Israel was afraid to see him. They weren't allowed to see him in any way, not even the fire around him. And now he's in the middle of Israel in a special tent. و با این اوصاف خدا از اون آتشی که بالای کوه بود اومد پایین و در جایی که در اون معبد مشخص و خاص بود، در اون خیمه خاص که بود، در اونجا ادامه قوانین رو ارائه میداد. And there's some detail of this tent given us in Exodus chapter 26. و یه سری از جزئیات این خیمه‌ای که در موردش داریم صحبت می‌کنیم در آیه 26 اومده شد. So, خروج باب 26. If you could read verses 1 to 1 and 2, please. Chapter 26 of Numbers or Exodus. خروج. Exodus, okay. ببخشید کتاب خروج هستش، از کتاب خروج باب 26 یک و دو. آیه 1 و 2. اوکی بهتون. کتاب خروج باب 26 آیه 1 و 2. مسکن را با 10 پرده بساز که از کتان ریزبافت تابیده تهیه شده و نخهای آبی، ارغوانی و قرمز در آنها به کار رفته باشد. بر پرده ها نقش کروبیان با مهارت دوخته شود. پرده ها همه به یک اندازه باشد. درازایشان 28 ذراع و پهنایشان 4 ذراع. And you can, if you'd carried on reading, you would have had a very detailed description of this special tent that was made to put God in. اگه همین متن رو ادامه بدیم به خوندن، تمامی جزئیاتی که در مورد اون خیمه اومده شده رو میبینیم. And the description goes on, in fact, for several chapters. و توضیحش تو چندین باب ادامه داره.
You get, there's a picture of it. That's an old picture of what the tabernacle must have looked like, what this tent must have looked like. این تصویری که الان شیر کردن یه تصویر خیلی قدیمی هست از توصیفاتی که در مورد اون خیمه در تابرناکل اومده شده. So there's the tent in the middle, it's at one end, and inside that there is the smoke and the flame that is the presence of God. و این خیمه دقیقا در وسط اون اردویی که زده بودن ایجاد شده و میبینید که یه دودی هم از توش در میاد که نشونگر اون آتیشیه که خدا نشانگر خدا هست، نماینگر خدا هست. And then around that there's a sort of courtyard, but it's like a tent. You can take it away and move it to another place. و دور این خیمه هم دوباره یه حصاری کشیده شده که اون منطقه رو خاص و محصور میکنه. And there's an altar where they can make sacrifices. و این قسمتی که داره نشونتون میده با موس، اون قسمت قربانگاه هست. There's a container for water where they can wash themselves or they can wash the animals for the sacrifice. و این جایی که نشونتون داد بین قربانگاه و خیمه جایی هست که آب در دسترس بوده برای شستن قربانی ها. And it must have looked something like that. و این تصویری هست که بیشترین شباهت رو به اون جزئیاتی که تو کتاب اومده داره. And there's a place in modern Israel where they have built a tent like that. و این چیزی هست که ما فکر میکنیم بنی اسرائیل به عنوان اون خیمه‌ای که در کتاب اومده ساخته شده. So if you go to the south end of Israel, you can see that it's in the kind of place the tabernacle would have been put up at any time, and they built one like it, so you can see what it would have looked like. و این چیزی که دارید میبینید یه نزدیکترین چیزی به اون جزئیات هست که در جنوب اسرائیل ساخته شده و برید اونجا میتونید ببینیدش. And there's a long description of what happens, but in Exodus chapter 40, we find that the tabernacle is put up. So if we could read Exodus chapter 40, not all of it. اگر بخوایم ادامه این جزئیات رو بهش برسیم در کتاب خروج باب 40 میتونیم بهش برسیم. And verses 34 to 38. Which book you said? خروج 14 or 40? 40 40 okay. Which verses? And verses 34 to 38. کتاب خروج باب 40 آیات 34 تا 37. 34 to 37. اوکی. آنگاه ابر خیمه ملاقات را پوشانید و جلال خداوند مسکن را پر ساخت و موسی نتوانست به خیمه ملاقات درآید، زیرا ابر بر آن ساکن بود و جلال خداوند مسکن را پر ساخته بود. در همه سفرهای بنی اسرائیل چون ابر از بالای مسکن بر میخواست آنان عزیمت میکردند و اگر بر نمیخواست آنان نیز عزیمت نمیکردند تا روزی که ابر برخیزد. So you've got the idea that the tent is in the middle of Israel, and the glory of God, the fire and the smoke stay on this tent. و اینجوری که میبینیم و صحبتش شد خیمه دقیقا در وسط قرار گرفت و وسط بنی اسرائیل قرار گرفت و یه ابر و مهی روی این خیمه مستولی بود که و جلال خداوند در قالب یه آتیش داخل خیمه بود.
But when God wants them to move to a different place, then the smoke, in daytime they see smoke, at night they see fire, that moves in the direction that Israel has to go. و وقتی خداوند می‌خواست اینا رو حرکت بده و هدایت بکنه، اون مهی که بود، اون ابری که ساخته شده بود از دود یا مه، بلند میشد و مسیر به سمتی حرکت میکرد که مسیر رو نشون میداد به قوم اسرائیل. In the end, it would the smoke and fire would stop, and they would put the tent up where the smoke and fire had stopped, and they would build it, and that's how they would set up their camp again for a little while longer. و جایی که این ابر توقف کرد دقیقاً جایی بود که دوباره این خیمه رو همونجا برپا می‌کردن و دورش رو می‌زدن. And what you've got is a picture a bit like this. و اگر تصویر اردو رو بخوایم از بالا ببینیم، یه چیزی شبیه به این نموداری هست که الان نشونتون میده. So God keeps himself separated from the world. خدا اینجا خودش رو کاملا جدا از دنیا گرفته و مکانش دقیقاً جاییه که جدا شده از دنیاست. So right in the middle you've got the fire and the smoke that represent God. جایی که نشانگر حضور خدا هست، یعنی یادآور حضور خدا هست، دقیقاً در وسط قرار گرفته. Of course, God is really in heaven, but this is where he is represented as being on earth. که البته خدا مسلماً در آسمون هست، منتها این آتیشی که اونجا جا گرفته بوده یادآور یاد خداست. And then around that there is this tent. و دور این آتیش رو، دور اونجا رو خیمه، اون خیمه بزرگی که ساخته بودن گرفته. And only the priests can go into this tent. So the priests go into the tent, they make sacrifices, and Moses delivers the messages from God. و تنها کسایی که میتونن اجازه ورود به اون قسمت رو داشتن کاهنایی بودن که اجازه ورود داشتن، یعنی همه نمیتونستن وارد بشن و تمامی قربانی ها و قوانینی که از طرف خدا به موسی میرسید به این قسمت منتقل میشد. So they're another layer between God and the world. و این میشه یه لایه بیشتر که وجود داشته بین خدا و مردم. And then around there's the tents of Israel. و نهایتا دور این منطقه رو کلا چادرهای اردویی که زده بودن گرفته بوده. And then everybody else is outside that. و بقیه کلا بیرون این منطقه بودن. And the idea is that you keep the law that God gave to Israel so that you can come close to God. و این نشون دهنده این هست که لایه‌های مختلفی دور این یادآوری خدا رو گرفته بوده و هر کسی نمیتونسته نزدیکش بشه. Anyway, it talks about this in Leviticus Lavian chapter 11. و در مورد این میخونیم در کتاب لاویان باب 11. So and verse 44. آیه 44 که میگه زیرا من یهوه خدای شما هستم، پس خود را تقدیس کنید و مقدس باشید، زیرا که من قدوسم. خود را با هیچ جنبنده‌ای که بر زمین میخزد نجس مسازید. So what he's saying there is that we have to be holy because God is holy. ما داره میگه که ما مجبوریم که مقدس باشیم به خاطر اینکه خدا مقدسه. The idea is that there is this separation between God and the world. و این نقطه جداسازی خدا از دنیاست. And if we want to be closer to God, then we have to behave as good people.
و نشون میده که اگر بخوایم نزدیک بشیم به خدا باید رفتارمون دقیقا مثل آدمای خوب باشه. And the book of Lavian contains a lot more laws that God gives to Moses from this tent. و در کتاب لاویان بیشتر قوانینی اومده که به موسی داده شده در اون خیمه. And that actually takes almost a year. و تصویرسازی این جریان تقریبا تا اینجا شکل گرفته. So if we go to Numbers Adad chapter 9. و الان میریم به کتاب اعداد باب 9 and verses 1 and 2. آیه های 1 و 2. در نخستین ماه سال دوم بعد از بیرون آمدن بنی اسرائیل از سرزمین مصر، خداوند موسی را در صحرای سینا خطاب کرده گفت بنی اسرائیل را بگو که پسخ را در موعدش به جا آورند. Now you remember that Pesach was when Israel left the land of Egypt. و این پسخ همونجور که یادتون هست دقیقا روزی هست که اسرائیلیا مصر رو ترک کردن. And now it's a year later and they are sacrificing the Passover again. و این میشه سال دوم از خروج از مصر که باید با قربانی دادن یادآورش میشدن. And then when they have kept the Passover, they then get ready to move out and travel towards the promised land. و جایی هست که یعنی زمانی هست که باید حرکت بکنن از اونجا به سمت سرزمین موعود. So that's still in Numbers Adad and still in this time chapter 10 and verses 11 and 12. و میریم سراغ باب 10 از اعداد آیه 11 و 12. و واقع شد که در 20مین روز ماه دوم از سال دوم ابر از فراز مسکن شهادت بالا رفت و بنی اسرائیل با حرکت از مکانی به مکان دیگر از صحرای سینا کوچ کردند و ابر در صحرای فاران ساکن شد. Thank you. So they've stayed at the bottom of the mountain of Sinai for a year, and then in the second month of the second year, finally the fire and the smoke move on, and Israel has to move, and they go northwards. و در اینجا میبینیم که داره میگه با این اوصاف حدود یک سال در صحرای سینا پایین کوه سینا اقامت داشتن که بالاخره در ماه دوم از سال دوم این ابر شروع به حرکت کرد به سمت شمال و به سمت سرزمین موعود از اونجا هم کوچ کرد. So they head in the direction of the town of Kadesh. و این نشون دهنده اینجایی که تو تصویر داری می‌بینیم فلش نشون میده که از کجا به کجا داشتن سفر می‌کردن که شهری است به اسم کدش. And here they are supposed to go into the land that God had promised them. Sorry, brother. Could you say it again, please? That they are supposed to then carry on into the land of Canaan that God had promised them. و اینجا دقیقاً جایی هست که نشون میده اینا مجبور بودن حرکت بکنن به سمت کنعان. So they camp near this town of Kadesh. و یه کمپی اینجا نزدیک شهر کدش زدن. And they send out some people into the land to tell them what it is like. و یه سری رو فرستادن برای اینکه برن ببینن دقیقاً اونجا به چه صورت هست. So that's in Adad Numbers chapter 13. در باب 13 کتاب اعداد این قضیه اومده.
They send out 12 men, and they're supposed to look at the land and see what it's like and find out where they can travel and where there's water and what the where the land is full of fruit and things like that. و 12 نفر فرستاده شدن برای اینکه برن ببینن اون سرزمین کنعان دقیقاً چه اطلاعاتی میتونن ازش بگیرن، مثل اینکه چه جور جایی هست، چه منابعی داره، غذا و میوه و اینها میشه توش پیدا کرد و به چه صورت هست و دقیقاً برای اطلاعات گرفتن فرستاده شدن. So let's read Numbers Adad chapter 13 and verses 25 to 28. و این جاسایی که فرستاده شدن در موردشون تو باب 13 کتاب اعداد از آیه 25 میتونیم ببینیم. verse 25 to 28. در پایان 40 روز آنان از تجسس زمین بازگشتند و نزد موسی و هارون و تمامی جماعت بنی اسرائیل به قادش در صحرای فاران آمدند و برای ایشان و برای تمامی جماعت خبر آورده میوه های آن سرزمین را به ایشان نشان دادند. آنان به او چنین گزارش دادند: به سرزمینی که ما را بدان فرستادی رفتیم، به درستی که شیر و شهد در آن جاری است و میوه‌اش این است. اما مردمانی که در آن زمین ساکنند نیرومندند و شهرها حصاردار است و بسیار عظیم. افزون بر این بنی عناق را نیز در آنجا دیدیم. So they are afraid of the land. این 12 نفر که فرستاده بودن یه جوری ترسیده بودن از اون سرزمین. It's a very fruitful land. You can grow crops in it, and it's a nice land to live in. گفتن که سرزمین خیلی پرباری هست و جای مناسبیه برای زندگی کردن. But the cities there have walls around them and they're very strong and it will be hard to capture them. ولی شهر محصور شده با دیوار هست و سخت دسترسی به شهر و گرفتنش. And the Israelites weren't very tall people, and the people who lived in Canaan were bigger than they were. و مردمی که در اون قسمت کنعان داشتن زندگی می‌کردن یه مقدار بزرگتر از چیزی بودن که در اون قسمت وجود داشت. So they're thinking if they have to fight them, then it will be hard to fight them because they are bigger than Israelites. و اگه می‌خواستن وارد جنگ بشن، خب جنگ سختی میتونست باشه چون اون جمعیتشون خیلی بیشتر از اسرائیلیا بود. And the sons of Anak were very big. They were 3 meters tall, nearly. 9 meters tall. I was going to say 9 feet, nearly 3 meters tall. Okay. They were very tall men. Instead of 2 meters like us, they're 3 meters. Okay. و این بنی عناق که گفته شده کسانی بودن که بسیار قد بلند و درشت بودن. And so far, all they've done is they've said, this is what it is like in that nation. That's what they had to say. و چیزی که اونا اومدن که بگن این بود که یه ملت قوی اونجا هستن. But in verse 30, we've got the report of one of these 12 men. و در باب 30 میتونیم ببینیم که sorry brother. Adad. Which verse? 13? 30. C. 30, C. Yeah. Okay. And which verse? So it's chapter 13. Boba says that I see. Yeah. باب 13 هست کتاب اعداد و آیه 30 رو میخوام بهتون بخونم. آنگاه کالیب در حضور موسی قوم را ساکت کرده گفت:
بیدرنگ برویم و آن را تصرف کنیم، زیرا به یقین میتوانیم بر آن غالب شویم. So Caleb is saying, let's go now. God has sent us into this land. Let's go, and God will make sure that we manage to capture the land. و جوری که میبینیم کالیب گفته که همین الان بدون اتلاف وقت شروع به حمله بکنیم و اونجا رو بگیریم، چون اگر تا اینجا اومدیم و خدا ما رو به اینجا راهنمایی کرده، مطمئنا میتونیم پیروز این جنگ باشیم. So it's only 2 years earlier God had defeated the Egyptians and let them escape from Egypt. چون دقیقا 2 سال قبل خدا بهشون کمک کرد که اینا به مصری ها پیروز بشن و اونجا فرار کنن. But the other people that are with Caleb are afraid. ولی بقیه که با کالب بودن، با کالب بودن، ترسیده بودن از این توصیفات داستان. So could you read verses 31 and 32? Yeah. آیه 31 و 32 میگه اما مردانی که همراه او رفته بودن گفتن ما را توان مقابله با مردمان نیستی را از ما نیرومندترند و درباره سرزمینی که تجسس کرده بودن اخبار بد میان بنی اسرائیل منتشر ساخته. میگفتند سرزمین که برای تجسس از آن گذشتیم سرزمینی است که ساکنانش را فرو میبلد و تمامی اقوامی که در آنجا دیدیم غول پیکر بودن، همونجوری گفته شد، مثل اینکه بالای 9 متر خط داشتن. So there are 2 groups of people. There's Caleb, and it turns out Ushai is with him. And they're saying, let's follow what God says and go into the land now with God behind us. و 2 نفر تو این جریان داشتن میگفتن که ادامه بدیم چون خدا با ما هست، کالیب و کسی که کنارش بوده اسم یوشع. But there is a bigger group who say, no, we are afraid. This is too difficult for us. We had better not try to go into the land. و یه گروه خیلی بزرگتر از اینا بودن که ترسیده بودن از این جریان و داشتن میگفتن بهتره که این کارو نکنیم و باز می‌داشتن مردم. And if you could read for us chapter 14 and verses 1 to 4. اوکی. در باب 14 آیه 1 تا 4 اومده. آنگاه جماعت جنبلی آواز خود را بلند کردند و قوم آن شب می‌گریستند. همه بنی اسرائیل بر موسی و هارون همه کردند و تمامی جماعت بهشان گفتند کاش در سرزمین مصر مرده بودیم یا در این صحرا می‌مردیم. چرا خداوند ما را به این سرزمین می‌آورد تا به ضرب شمشیر بیفتیم و زنان و اطفالمان به یغما برده شوند؟ آیا برای ما بهتر نیست که به مصر بازگردیم؟ پس به یکدیگر گفتند بیایید بر خود رهبری برگماریم و به مصر بازگردیم. Right. So Israel has chosen not to follow what God has said. و اسرائیلی‌ها شروع کردن به نافرمانی کردن از چیزی که خدا گفته بود. And God's response to that is given us in verses 20 and 21. و این جریان تو باب 20 و 21 توضیح داده شده. Verses 20 and 21. Numbers chapter 14, verses 22. I think we go to 24. 23. Okay. 20 to 23. من اشتباه گفتم. از آیه 20 تا 23 همون باب 14 کتاب اعداد. آنگاه خداوند گفت مطابق کلام تو آمرزیدم، اما به حیات خودم و به این حقیقت که تمام زمین از جلال خداوند پر خواهد شد، که هیچ یک از آن مردان که جلال من و آیاتی را که در مصر و در بیابان ظاهر ساختم دیدند و با این همه مرا این 10 بار آزمودند و به صدای من گوش فرا ندادند، سرزمینی را که برای اجدادشان سوگند خوردم نخواهند دید. آری هیچ یک از آنان که مرا خوار شمردند آن را نخواهند دید. Right. So the children of Israel were not to go into the land at all for 40 years.
و به این صورت بود که بنی اسرائیل برای 40 سال نتونستن به سرزمین موعود برن. The only ones that were going to go into the land was, it says Caleb in verse 24, but Yusha, we find out later on, was up with Caleb, and Yusha and Caleb were the only two who went into the land that God had promised. و از میان اینا فقط کالیب بود که تو آیه 24 همین باب اسمش اومده و بعدها به اسم که میرسیم اسم یوشع، که فقط این 2 نفر بودن که به سرزمین موعود دست پیدا کردن و رسیدن اونجا. And what God says to them is in verses 28 to 30. و خدا در این جریان رو تو آیه 28 تا 30 گفته: به ایشان بگو خداوند چنین می‌فرماید: به حیات خود سوگند که مطابق آنچه در گوش من گفتید با شما عمل خواهم کرد. اجساد شما در این صحرا خواهد افتاد، یعنی همه شمارش شدگان شما از 20 ساله و بالاتر که بر من همه کردید. هیچ یک از شما به سرزمینی که به دست افراشته سوگند خوردم شما را در آن ساکن گردانم داخل نخواهید شد، مگر کالیب پسر یفونه و یوشع پسر نون. So Israel has turned its back on God's promise, the agreement they had with God, and so they spend 38 more years in the desert. و به این ترتیب 38 سال دیگر رو اسرائیل در اون صحرا گذروند. So they'd already been 2 years since they'd left Egypt. Now they're 38 more years. و یعنی اینکه 2 سال بود که از مصر خارج شده بودن و 38 سال دیگه به این اضافه میشه برای اینکه 40 سال رو بگذرونن تا به اونجا بخوام به سرزمین موعود بخوام وارد شن. All the men and women of Israel died in that time, but their children were going to go into the land. و تو این مدت تمامی زنان و مردان اسرائیلی مردن و فقط بچه ها که همینطور که تو این آیه اومد زیر 20 ساله ها زنده موندن. So first of all, they try to go into the land without God supporting them, and they have to turn back. اولین چیزی که بود این بود که اینا سرپیچی کردن از دستور خداوند و حتی سعی کردن که برگردن. And then they wander around in the desert for 38 years. و سرگردون بودن برای 40 سال تو اون صحرا. And at the end, first of all, they go back down to the Red Sea again. و یه سری دوباره از اونجا برگشتن به سمت دریای سرخ. همینجور تو تصویر می‌بینیم اون پراکندگی که تو صحرا داشتن و قسمتی که برگشتن به سمت دریای سرخ نشون میده. And then they travel round the land of Edom and finally end up on the eastern side of the River Jordan near Jericho. و نهایتا این که یه سریاشون حرکت کردن از اون قسمت دریای سرخ به سمت شرق رود اردن. And in Numbers chapter 36 عدد باب 36 عدد باب 36 and verse 13 we can see where they end up. از باب 36 از آیه 13 it's the last verse. The last verse of the book, and that's they've traveled through the desert. Numbers is about them traveling through the desert, and it ends up, the last verse of the book says where they have arrived. Yeah. این آخرین آیه این کتاب داره در مورد آخرین جایی که بنی اسرائیل بهش رسیدن صحبت میکنه. کل کتاب در مورد مسیر و اون مسیری هست که اینا طی کردن.
آیه 13 از باب 36 میشه آخرین آیه کتاب اعداد، میگه این از فرمانها و قوانینی که خداوند به واسطه موسی در همراهی‌های موعود نزد اردن مقابل اریحا به بنی اسرائیل امر فرمود. آمین. And again there Moses dies. و اینجاست که موسی میمیره And they get ready to go into the land of Canaan. و از اینجاست که میره مثلا کنعان. So they've set up their camp, and here, just before he dies, Moses goes back through the law with the children of Israel. و اینجایی که داره تو نقشه نشون میده دقیقاً جاییه که موسی از دنیا میره. And so Tajni is Moses offering the children of Israel, you can come back to God, you can have the law of Moses again, and he reads out the law for the children of Israel. و در کتاب تثنیه به این میپردازیم که بعد از موسی قوانین و دستورات الهی دوباره به فرزندان اسرائیل میرسه. So in Tajni chapter 29 and verse 1. میریم به تثنیه باب 29 و آیه 1. So Moses has repeated the law. He's given the laws of Israel to Israel again. موسی اینجا داره دوباره تکرار میکنه قوانین و دستوراتی که از خدا بهش رسیده. So can you just read Deuteronomy chapter 29 verse 1. این از کلمات عهدی که خداوند در سرزمین موعود به موسی فرمان داد تا بنی اسرائیل ببندد. سوای آن عهد که در حوریب با ایشان بسته بود. So God had made an agreement with Israel, but Israel hadn't kept it. They had refused to go into the land, and so they wandered around, and now God is giving them a chance to make this agreement again. طبق اون قراری که خدا با بنی اسرائیل بسته بود و اونا سر باز دادن از انجام دستورات خدا و سرگردون شدن تو اون صحرا، داره یه شانس دوباره خدا بهشون میده برای اینکه یه قرار مجدد باشون بذاره. So in the beginning, the first bit of Tajni, he reads the law, and then in the rest of this chapter, he reminds them of all the things that God has done to look after them while they were in the desert. تو این کتاب تثنیه شروع میشه با قوانینی که از قبل گفته شده و مروری بر قوانین هست و در نهایت یادآوری تمام اتفاقاتی که خدا براشون رقم زد هستش. And then God gives a choice to Israel, and that's in chapter 30 and verses 15 to 18. تو آیه 15 تا 18 باب 30 میبینیم که خدا یه شانس دوباره به اینا داده که میگه 15 to 18. ببینید امروز حیات و نیکویی و مرگ و بدی را در برابر شما می‌نهم، زیرا امروز به شما فرمان میدهم که یهوه خدا دوست بدارید و در راه‌های او گام بردارید و فرمانها و فرایض و قوانین او را نگاه دارید تا زنده بمانید و بر شمارتان افزوده گشته. یهوه خدایتان شما را در سرزمینی که برای تصرفش بدان داخل میشوید برکت دهد. اما اگر دل شما منحرف شود و اطاعت نکنید بلکه فریفته شده خدایان غیر را سجده و عبادت کنید، امروز به شما اعلام می‌کنم که به یقین هلاک خواهید شد و در آن سرزمین که برای تصرفش از اردن می‌گذرید عمر دراز نخواهید داشت. So God has given Israel a choice. They can either follow God's way, in which case they will live in the land of Canaan and God will look after them, or they can turn away from God and God will have nothing else to do with them and they can look after themselves.
و داره خدا یه شانس دوباره داره بهشون میده برای اینکه از اون سرزمین کنعان خارج بشن و به سمت سرزمین موعود برن و قول میده که در تمام این مسیر مراقبت کنه ازشون. And the people say that they will follow God's law. و مردم میگن که پیروی خواهند کرد از قوانین خدا. And then last reading, Deuteronomy chapter 34. و آخرین قسمت که میخونیم مربوط میشه به باب 34. Verses 5 and 6, we'll see what happened to Moses. آیه 5 و 6 که میگه چه اتفاقی برای موسی میفته. پس موسی خدمتگزار خداوند در آنجا در سرزمین موآب بر طبق کلام خداوند درگذشت و او را در سرزمین موآب مقابل بیت فئور در وادی به خاک سپرد. اما تا به امروز کسی نمی‌داند قبر او کجاست. So Moses dies, but less than 2 months later, the people of Israel cross over the river Jordan and they stand in the land of Canaan that God had promised to Abraham. و موسی 2 ماه بعد زمانی که اینا از رودخانه اردن گذشتن و به سرزمین کنعان رسیدن، به سرزمینی رسیدن که خداوند بهشون قول داده بود، از دنیا رفت. So, thanks for listening, everybody. این قسمت جدید در موردش صحبت شد.